قیصر زنگ میزنه. الو. سلام زنمو جان. علیک سلام. رسیدی؟ بله همین الان رسیدیم. هوری خوبه؟ خوبه. سر حاله. ناراحت که نیست؟ نه اصلا. خوشحاله. آرومه. باشه گوشیو بده بهش. گفتم که حالش خوبه. بعدشم الان نمیخواد باهاتون حرف بزنه. اعصاب برامون نذاشتی قیصر. نباید این کارو میکردی. آبروتون رو حفظ کردم زنمو. هم آبروی شما هم خانواده خودم. نگران نباشید. همونطوری که بهتون گفتم حالش خوبه. اینجا هیچ کس خبر نداره برای چی آوردمش. فردا برش میگردونی؟ بله میارمش. این کار لازم بود زنمو. اگه پیش شما میمون مطمئنم هیچ وقت خالیش نمیشد. اینجا که آوردمش عقلش اومده سر جاش. ببینم غیرتت همین بود قیصر؟ فقط زورت به زنا میرسه؟ اگه اون پسره رو برمی داشتی میبردی قبولت میکردم. به حساب اونم میرسم عمو جان. برای من اصلا کاری نداره. ولی راهش اینه که اول خانواده خودم رو جمع کنم. باید این زنا رو جمع و جور کنی. وگرنه میبینی هر روز با یه نفر میچرخن. اون دختر منه قیصر. مثل اون زنایی نیست که تو شهر باشون رابطه داری. عمو جان میدونم که شما الان عصبانی هستی. خیلی هم عصبانی. شاید هم حق داری. دخترتونه. ولی اگه بشینید فکر کنید شاید عصبانیتتون هم فروکش کنه. اگه همون موقع که از موتور پسره پیادش کردم، همونی که محکم کمرشو چسبیده بود، می آوردمش پیش شما، میخواستین چی کار کنین؟ که دوباره توی اون وضعیت نبینینش. دعواش میکردین؟ داد و هوا را مینداختین؟ نهایتش چی کار میکردین؟ میخواستین یه سیلی بهش بزنین؟ فرداش دوباره میرفته و پشت موتور همون آشغال سوار میشد. شما نمیتونی جلوشو بگیری عمو جان. ولی من اگه دوباره میدیدمش بلایی به سرش می آوردم که دیگه این دور و برا پیداش نشه. حالا خیلی دور بر ندار قیصر، چون دیگه دوباره به اون پسره نمیبینیش. نه برای اینکه بردی خونت و زندانیش کردی، برای اینکه دیگه هیچ وقت هیچ نشونی از اون پسره نخواهی دید. چی؟ فقط برای یه شب؟ یعنی چی آخه؟ نه نمیذارم بری. باید یه هفته پیش من بمونی عزیزم. آخه مادر جون باید برگردم، دانشگاه دارم، امتحانم شروع شدن. داداش قیصر گفت یه شب داره میاد، گفتم منم باهاشون بیام. این چه کاریه پسرت کرده؟ حداقل خبر میداد که این داره میاد. مادر جان این خودش نذاشته. چرا؟ فکر کردم شما نمیذاری، واسه همین. واه، برای چی نباید بذارم دخترم بیاد به خونه خودش؟ مادر جان آخه فعلا خونه نامزدشه. مردم چی میگن اون وقت؟ مردم برن به جهنم. این عروس این خونه نیست، دخترمونه. مگه نه؟ ماشاءالله. یه لحظه وایسین یه عکس بگیرم. ربیه چقدر عکس میگیری؟ این همه راه اومده گشنه و تشنه، برو یه چیزی درست کن بیار. نه شما وایسین، با دستای خودم یه چیزی درست میکنم و میارم. نه شما زحمت نکشید، من گشتم نیست. چیزی که من برات بپزم
انقدر رنگ و بو داره که گشنت میشه. اگه یه بار بخوری دیگه همش مثل بابات بهم دستور میدی. پاشو بریم زبیده، پاشو بریم آشپزخونه. بریم مادر جان. آرد داریم؟ بله داریم. بیا عکس‌ها رو نشونت بدم. خیلی خوشگل افتادی.